تا حالا با خودت فکر کردی که اگه گرفتگی عروق قلب داشته باشی چطور بدون دخالت پزشک و جراحی میتونی بازش کنی؟ دوستان عزیزم سلام، بخشی هستم محقق سبک زندگی سالم و تکنولوژیست جراحی و امروز در این ویدئو روش‌های باز کردن عروق قلبی در منزل بدون آنژیو رو توضیح میدم. لطفاً تا پایان ویدئو با من همراه باشید. قلب بدون شک یکی از حساس‌ترین و پراهمیت‌ترین اعضای بدن هست. این عضو 3 رگ اصلی داره که وظیفه خونرسانی به تمام بدن رو به عهده داره. گرفتگی عروق یکی از رایج‌ترین بیماری‌های قلبی هستش که همه ساله تعداد زیادی از افراد رو در سراسر دنیا مبتلا می‌کنه. بسیار هم خطرناک است. منظورمون از گرفتگی رگ‌های قلبی چی هست؟ به رسوب لیپیدها، چربی‌ها، پلاک‌ها و کلسترول در دیواره داخلی سرشک‌ها میگیم آترواسکلروز یا گرفتگی رگ‌ها که مسیر جریان خون رو مسدود میکنه، فشار زیادی رو به قلب وارد میکنه، ممکنه باعث اعمای یا سکته قلبی بشه و از طرفی هم باعث عدم تامین اکسیژن و مواد مغذی در سایر اعضای بدن میشه. علل گرفتگی عروق قلب چیا هستن؟ فشار خون بالا، کلسترول زیاد بدن، بالا بودن تریگلیسیرید، افراد سیگاری بیشتر در ورزش هستن، چاقی و افزایش وزن، دیابتیک ها و عفونت در بدن باعث گرفتگی رگ‌های قلبی میشن. این بیماری در هر سنی و برای هر فردی هم ممکن است به وجود بیاد. دوستان یه نکته رو اشاره کنم، وقتی میگیم کلسترول بالا باعث گرفتگی عروق قلبی میشه، علت این هستش که وقتی کلسترول خون بالا بره باعث تجمع و رسوب چربی در داخل عروق و سرشک‌ها میشه، به مرور زمان باعث انسداد مسیر خونرسانی میشه. پس ما اگر بتونیم کلسترول خون رو پایین بیاریم میتونیم به بهبود وضعیت عروق و خونرسانی اندام‌ها کمک کنیم. اگر رگ‌های قلبی گرفتگی داشته باشن یک سری علائم بروز میده. دونستن این علائم باعث میشه ما به موقع متوجه اتفاقی برای قلب بشیم و راحت‌تر و سریع‌تر شروع به درمان بکنیم. حالا این علائم کدوم هستن؟ اینکه ممکن احساس سوزش و درد شدید در ناحیه قفسه سینه باشیم یا احساس فشار و سنگینی روی قفسه سینه داشته باشیم، تپش قلبتون شدیدتر میشه، قلبتون نامنظم‌تر میزنه، فشار خونتون ممکنه بالا بره، درد پا و عضلات گاهی رخ میده، تنگی نفس بروز میده. اما دقت کنید یه نکته هست که تنگی نفسی که در حالت عادی باشه و همراه با احساس درد در قفسه سینه باشه یکی از علائم گرفتگی عروق قلب هست، وگرنه تنگی نفسی که با فعالیت بدنی ورزش ممکن است پیش بیاد از علائم نیستش. مورد دیگه از علائم احساس خستگی زودرس هست، تعریق بیش از حد هستش، لکنت زبان و احساس سرگیش از علائم نادرش هستند و یک نشانه جنسی در آقایان اختلال نوز هستش. اگر گرفتگی عروق قلبی داشته باشن ممکن است بروز بده. درمان گرفتگی عروق قلبی هم روش‌های خودش رو داره. یکی از این روش‌ها ورزش منظم هوازی هستش که به 2 علت باعث بهبود وضعیت ما میشه. یک، به دلیل اکسیژن رسانی بدن هست، به خوبی صورت میگیره. دوم، به خاطر این هستش که وقتی ورزش میکنه باعث حفظ و تعادل وزن میشه، از چاقی جلوگیری میکنه، چون چاقی یکی از علل بروز گرفتگی عروق قلب هست. درمان دیگه‌مون رژیم‌های غذایی هستش که رژیم غذایی مفید داشته باشیم، چربی‌های صنعتی استفاده نکنیم، مواد مغذی و مفید مصرف کنیم. مصرف الکل و سیگار و چربی رو به حداقل برسونید، در صورت امکان قطع کنید، چون به مرور زمان باعث رسوب چربی ها و کلسترول در داخل سرشک‌ها میشن و مشکلاتی رو به وجود میارن. برسیم به درمان‌های گرفتگی عروق قلبی. بهترین درمان در منزل این هستش که از سیر استفاده کنید، چه به صورت خام چه به صورت پخته، مستقیما بر روی کلسترول خون تاثیر داره و باعث کاهش خون میده. ما گفتیم اگر کلسترول خون بالا باشه باعث رسوب چربی ها به مرور زمان داخل سرشک‌ها میشه و مشکلات رو ایجاد میکنه. پس حتما از سیر استفاده کنید، باعث بهبود جریان خون داخل رگ‌ها میشه، از رسوب چربی و کلسترول جلوگیری میکنه. مورد بعدی از موارد خوراکی مصرف روزانه 1 عدد سیب و انار هستش. به دلیل تنظیم فشار خون و کاهش کلسترول بدن تا حد زیادی خطر ابتلا به سکته‌های قلبی رو کاهش میده. استفاده از ماهی به علت داشتن
امگا 3 فراوان و چربی‌های سالم. همچنین استفاده از روغن زیتون به جای روغن‌های صنعتی چربی‌های اشباع نشده دارن، احتمال ابتلا به سکته قلبی رو کاهش میده. حتما در رژیم‌های غذاییتون ازش استفاده کنید. اما دوستان علاوه بر اینها میخوام یک ماده غذایی بهتون معرفی کنم ارزش غذایش فوق‌العاده هست. جوی دو سر از غلاتی هستش که برای همه چی میتونم بگم مفید هست. برای پوست، مو، گوارش. علاوه بر اینها در پاکسازی رگ‌ها هم بهترین عملکرد رو داره. دقیقاً یه چیزی مثل روغن زیتون چربی‌های مفید برای بدن داره. چربی مضر رو از بین میبره، کلسترول خون رو کاهش میده، به شدت هم کاهش میده. از طریق قند خون رو متعادل نگه می‌داره. برای افراد دیابتیک هم مفید هست. حتما توصیه می‌کنم از جوی دو سر در رژیم غذاییتون به وفور استفاده کنید. دوستان تا اینجا ویدیو اگر مطلب آموزنده‌ای براتون داشته لطفاً لایک و سابسکرایب کنید، ما رو حمایت کنید تا برسیم به 3 معجون فوق‌العاده دیگه برای کاهش و از بین بردن گرفتگی عروق قلبی. معجون اولمون یه نسخه سنتی بسیار قوی که به نسخه آلمانی ها هم معروفه که بسیار زیاد ازش استفاده میکنن برای رفع گرفتگی عروق قلبی. شامل 10 عدد سیر، 4 تا دونه لیمو درشت، 1 قاشق چایخوری سرپوش زنجبیل هست. داخل 2 لیتر آب بریزید، به جوشونید و دم کنید. اجازه بدید خنک بشه و داخل یه ظرف شیشه داخل یخچال میتونید نگه دارید. هر روز قبل از غذا 2 فنجان با شکم خالی استفاده کنید، ولی به مدت 3 هفته مداوم باید استفاده کنید. نتیجه فوق‌العاده و معجزه‌آسایی رو خواهید دید در رفع انسداد رگ‌های قلبی. از خوراکی‌های دیگه که اثر معجزه‌آسا داره برای رفع انسداد عروق داره زردچوبه هستش. ببینید دوستان فواید زردچوبه بسیار زیاد هستش. یکی از بهترین نقش‌هاش و تأثیرهاش در جلوگیری از لخته شدن خون در داخل رگ‌های قلبی هست. حملات قلبی رو کاهش میده، ضد التهاب هست، خاصیت آنتی‌اکسیدانی بسیار زیادی داره و باعث رفع گرفتگی عروق قلبی میشه. نسخه بعدی برای افرادی هستش که کلسترول بالایی دارن. توصیه خاص است برای این افراد داخل 1 لیوان آب جوش 1 قاشق چایخوری فقط زنجبیل بریزن و هر روز میل کنن. تأثیر فوق‌العاده‌ای هم در کاهش کلسترول این افراد خواهد داشت. مورد بعدی از موارد خوراکی فلفل قرمز هست. اگر 3 تا درمان 100% برای رفع گرفتگی عروق قلبی داشته باشیم قطعاً یکیش فلفل قرمز هست. ماده‌ای به نام کپسایسین داره که باعث کاهش کلسترول خون، کاهش LDL همون چربی بد خون میشه و باعث جلوگیری از گرفتگی عروق خون میشه. احتمال حملات قلبی رو هم بسیار کاهش میده. فلفل قرمز رو حتما در رژیم‌های غذاییتون لحاظ کنید، ازش غافل نباشید. اگه خاطرتون باشه گفتیم یکی از علل بروز گرفتگی عروق کرونر قلب بالا بودن فشار خون هست. برای کاهش فشار خون و جلوگیری از عارضه قلبی اون توصیه میکنم هندوانه مصرف کنید. هندوانه ماده‌ای به نام سیترولین داره که فشار خون رو به شدت کاهش میده. برای جلوگیری از التهاب و انسداد عروق قلبی هم بسیار مفید هستش. سبزی شاهی یا تره تیزک هم جزء سبزیجاتی هستش که در کنار سبزیجات دیگه برای درمان گرفتگی عروق کرونر قلب به روش‌های سنتی کاربرد زیادی داره. و اما یک دمنوش فوق‌العاده هم برای دوستانی که به دمنوش‌ها علاقه‌مند هستن. شامل دمنوش 15 گرم گل گاوزبان، 1 قاشق چایخوری دارچین، 15 گرم چای سبز، 15 گرم بادرنگ‌بویه، فرق نمی‌کنه برگش خشکش باشه یا تازه باشه. داخل 1 لیتر آب جوش بریزید، اجازه بدید به جوش و دم بکشید. 10 تا 15 دقیقه بعد صاف کنید. اگر دوست داشتید مقداری عسل گلاب هم بهش اضافه کنید. یک روش و دمنوش سنتی فوق‌العاده برای رفع انسداد عروق قلبی هستش. دوستان عزیزم ممنونم از اینکه تا پایان ویدیو همراهم بودید. لطفاً با لایک و سابسکرایب ما رو حمایت کنید تا ویدیو به افراد بیشتری نشون داده بشه و ازش استفاده کنند. مواظب سلامتیتون باشید. خدا نگهدار.